رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام، من بابک هستم. 16 سالمه. از زمانی که به دنیا اومدم پدرم فوت شده بود. من و مامانم تنها زندگی میکنیم. من تا حالا فکر میکردم بابام خیلی پولدار بوده، چون مامانم هیچ وقت من رو بی پول نذاشته و هیچ وقت نشده که مثلا پول تو جیبی نداشته باشم. خلاصه اصلا مشکل اقتصادی رو احساس نمیکردم تا الان. داستان از اینجا شروع میشه که من یه روز به مدرسه رفته بودم. توی مدرسه حالم بد شد. فرستادنم خونه. وقتی برگشتم خونه خلاصه کلید انداختم و وارد خونه شدم. دیدم مامانم نگین نیستش. هر چی صدا زدم مامان ولی نبود. حالم خیلی بد بود. گرفتم و خوابیدم. دمدمای ظهر ساعت 1:30 بود که از خواب بیدار شدم. دیدم مامانم برگشته. گفتم کجا بودی؟ من حالم بد شد. اومدم خونه از مدرسه ولی تو نبودی. گفت الهی قربونت بشم. چی شده بود؟ مگه هل و هوله خورده بودی؟ گفتم نه، فقط یکم سرم درد گرفت. حالا تو کجا رفته بودی؟ گفت رفته بودم یه مقدار چیز میز از مغازه اصغر آقا خرید کنم. ولی من شک کردم، چون مگه خرید کردن از بقالی سر کوچه انقدر طول میکشه. خلاصه چون شک کردم فرداش وقتی میخواستم برم مدرسه از خونه زدم بیرون. ولی نرفتم مدرسه. برای خودم یه چرخی تو شهر زدم و یه ساعتی برگشتم خونه تا ببینم مامانم هست یا نه. وقتی اومدم کلید انداختم رفتم داخل، دیدم باز مامانم نیستش. دیگه خیلی مشکوک شدم. آخه به مامانم نمیومد که اهل کار بد باشه. همیشه نماز و روزش به جا بود. پس این موضوع شک منو بیشتر میکرد. هیچی، دیگه رفتم خونه و باز مامانم ساعت 1:30 ظهر اومد و نفهمید که من نرفتم مدرسه. فردای اون روز سر کوچه‌مون نشستم تا اگه مامانم رفت بیرون تعقیبش کنم. نشسته بودم سر کوچه که یه دفعه یه ماشین سمند که یه آقای چارشونه و کت شلواری که عینکم زده بود اومد و دم در خونه ما توقف کرد. گفتم بگیر که این خودشه. مامانم از توی خونمون اومد بیرون و سوار ماشین شد و عقب نشست و اون آقا هم ماشین رو روشن کرد و راه افتادن. منم سری موتورمو روشن کردم و راه افتادم دنبالشون، چون من با موتور میرم مدرسه. خیلی از خونمون دور شدیم، اونقدرا که من خدا میکردم بنزین موتورم تموم نشه. همش داشتیم به سمت بالا شهر میرفتیم تا اینکه بعد از طی مسافت زیادی دم یه خونه خیلی بزرگ با یه ماشین بزرگ و خوشگل توقف کرد. منم سر کوچه‌شون وایسادم. خونه که خونه نبود، کاخ بود. از بیرون خونه درختان کاجی که داخل خونه بودن و سر به فلک کشیده بودن مشخص بود. معلوم بود که صاحباش خیلی پولدار بودن. مامانم از ماشین پیاده شد و کلید انداخت و وارد اون خونه شد و اون آقا هم که راننده ماشین بود ماشین رو روشن کرد و رفت. من داشتم با خودم فکر می‌کردم که حتما مامانم شوهر کرده و شوهرش خیلی پول داره و خیلی عصبانی شده بودم. همونجا نشستم تا ساعت 12 ظهر. دیگه خیلی خسته شدم. می‌خواستم برم که باز اون آقاه با ماشین سمند اومد و بلافاصله بعد از رسیدن اون مامانم از خونه زد بیرون و سوار ماشین شد و راه افتادن. منم گذاشتم اونا برن و بعد راه افتادم. میدونستم که دیگه داره میره به سمت خونه خودمون، پس زیاد نگران نبودم و یواش میرفتم. راست اینم بگم که باز مامانم سمت عقب نشست. خیلی از دست مامانم عصبانی بودم. وقتی رسیدم خونه این عصبانیتم رو بیشتر نشون دادم تا اینجا که مامانم فهمید و گفت مگه از چیزی ناراحتی؟ گفتم نه، چیز خاصی نیست. گذشت تا من بعد از اینکه چند بار توی ساعت‌های مختلف روز به دم در اون خونه توی بالا شهر رفتم و تحقیق کردم و فهمیدم یک پیرزن پولدار و حدوداً 60-70 ساله که قطع نخا هم هست توی این خونه زندگی میکنه که دیگه خیلی شک کردم. وقتی مطمئن شدم فقط یه پیرزن توی اون خونه زندگی میکنه، یه روز که مامانم به اونجا رفت از در خونه بالا رفتم وارد اون خونه شدم. اون خونه اونقدر بزرگ بود که داشتم گم میشدم. بر روی سنگ‌هایی که زیبا کار شده بودند از میان باغچه بزرگی که در حیاط بود رد شدم و به قسمت ساختمون اون خونه نزدیک شدم. وقتی سرک کشیدم و نگاه کردم دیدم مامان نگین من داره ظرفا رو میشوره، لباسای کثیف اون پیرزن رو میشوره، اونو میبره دستشویی، اونو میبره حموم، براش غذا درست میکنه و کارهایی از این قبیل. اونجا بود
که زدم زیر گریه و از خونه خارج شدم و رفتم خونه خودمون تا تونستم گریه کردم و حسابی خودم رو خالی کردم. من چی فکر میکردم و چی شد؟ من فکر میکردم مامانم یک زن بدکاره باشه، ولی نه. من مادری دارم که 16 سال خدمتکار خونه مردم بود تا من نفهمم که ما از لحاظ اقتصادی کم داریم، تا من نفهمم فقیریم، تا من بین بچه‌های مردم چیزی کم نداشته باشم. جالب اینه که من وقتی از مادرم میپرسیدم پول از کجا میاری، میگفت بابات کارمند دولت بود و از حقوق بازنشستگی باباته. این عشق مادر به فرزند. من بعد از اون ماجرا قدر مادرمو بیشتر دونستم و خیلی بیشتر از قبل دوستش دارم. دوستان، مادرانتون رو دوست داشته باشید و هر روز هم این علاقه رو بیشتر کنید که هرچه به پایشون بریزید کم است. آری، کم است. زندگی پر از زیبایی است. به آن توجه کن، به زنبور عسل، به کودک کوچک و چهره‌های خندان دقت کن. باران را نفس بکش و باد را احساس کن. زندگیت را زندگی کن و برای رویاهایت مبارزه کن. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمانید.